ماشاءالله ماشاءالله، هزار الله اکبر. چه لباس به تنش قشنگ نشسته، مگه نه؟ گندمی آبی بهش اومده. کجاست پسر عطادوله که تو رو تو این لباس ببینه و بگه این جامه به تن یار چه کرده؟ زیبایی او هزار کرده. ماشاءالله. صدقالله بالله. دست پنجه انیس خانم طلا. نرگرد میگم اگه یقه و دور کمرش گلدوخ بود بهتر نبود؟ حق نمیگن خانوما؟ ببینم مادر. آره. خب آره، اگه رو کمر و دور یقش گلدوخ بود قشنگ‌تر میشد، مگه نه بطول خانم؟ بیشتر بود، سکه‌تر بود، آبی هم. بطول خانم لباس ما کی مهیا میشه؟ ابریشم زربفت باید سرسبت دوخته بشه. دوختن و سوزن زدنش کار هر خیاطی نیست. خودتون که بهتر میدونید. وای وای. بهتون خانم تو دلت اینقدر کلپاچه انیس خانم بار گذاشتی و اگه ببینیش الان 2 بار استخون شده. واه. ولی دست شما کجا، دستون کجا؟ دست شما خیلی سکه است نه؟ بطول خانم قربون دست پنجت، گلدوزی لباس محبوبم هم با شما. خانوما من یه تا آدمم با 2 تا دست 2 تا چشم. میگن دست کار میکنه چشم میترسه. کار لباس خودتونم هنوز مونده. اما به شما نگفتن سختمه، به روی چشم انجام میدم. به قول معروف ما یکی به شما نمیتونیم نه بگیم و یکی به شاه. مبارکه. حالا ببینیم محبوب اصلا خودش علاقه به گلدوزی داره یا نه؟ همین جوری هم راضیم خانوما. واسه همچون مجلسی زیادم هست. وا مادر، باز آبو بستی به کرت آخر؟ نه خانوما این اصلا آبیاری بلد نیست. درسته آب روشناییه ولی برو لباستو عوض کن بده به بطول خانم لک نشه. فگرمهات وا کن. بعد هرگز میخوام یه عروسی ببینیم و عروس جهاز میاره ها، اشوه و ناز میاره ها، با فیلسوبات میاره ها، هزار امید میاره. دادا خانم نزده میرخصه. میاره. یه بار نمک میاره، یه بار نمک خودشه. گوله نمک خودشه. محبوب چه رخت برازنده قشنگ و خوشرنگی. خرم آن روی که در روی تو باشد همه عمر، این نباشد مگر آن وقت که رای تو بود. امیدوارم باد سفید بختی به بادبان کشتی زندگیت بوزه دختر. اگه نوزید کی از فردای خودش خبر داره؟ چرا نوزه؟ وقتی که هم عروس همه چیز تموم باشه و هم داماد، و وقتی که روانیست ناز کردن بنیاد. ناز بنیاد مکن تا نکنی بنیادم، زلف برباد نده تا ندهی بربادم. قوام شیخی احسنت. ما بقیشم بخون ببینم بلدی یا نه. زلف را حلقه مکن تا نکنی در بندم، طره را تاب مده تا ندهی بربادم. شهره شهر مشو تا ننهم سر در کوه، شور شیرین من و ما تا نکنی فرهادم. رحم کن بر من مسکین و به فریادم رس، تا به خاک در آصف نرسد فریادم.
چه معنی داره این دستخط؟ شخص جناب شاه دستور به برپا کردن مجلسی فرمودند به واسطه‌گری وزیر امورات داخلی مملکتی بابت فیصله دادن به اختلافات جناب شما و جناب عطاالدوله. وزیر داخله شده واسطه بین ما. این بچه تا حالا کدوم تخم دو زرده رو گذاشته که ما ندیدیم؟ موسم قحطی که به مردم گندم نداد. ما و امثال شما رفتیم از شاه گندم خریدیم. رفتیم گندم رعیت رو از شاهشون برای رعیت خریدیم. از یاد بردین؟ کی نمیدونه که شاه بهونه است؟ کی نمیدونه که مملکت رو سیبیل امثال عطاالدوله میگرده؟ سر دنده لج و لجبازی چرا بندازیمش؟ این میر آقا شاهد بحث من و عطاالدوله بوده. بودی یا نبودی؟ بله آقا. اگر این جوون حرف حساب من به گوشش میرفت احتیاج به واسطه گری نبود. خوی بد و بار گران. همین که از خدا گنجلی که اینجا تشریف دارم بهشون بگید بدون احوال بد من عطاالدوله پسر فرستاد زمین رصد کنند برای انبار. روی چه حساب؟ ها؟ خیلی بزرگتر از انبار ارباب خان. پاپه زمینای پادگانن برای توپای بریگاد غزا. حالا هر نقلی که هست چه دخلی به این داره؟ لابد اون که اون رو حساب دوستی با اخوی شما راهی ده آب اجدادیتون شده. بگذارید برای شما مشخص کنم حساب من و اخوی از هم جداست. بصیرالملک میدونه که عطاالدوله جز به فکر مکنت و دولت خودش به فکر شکم گرسنه رعیت نیست. به خاطر سن سه شای چه ها نمی کنه؟ همه فرمایشات متین، ولی عرض ما هم بشنوید که شاه مملکت پا وسط گذاشتن جهت این مجلس آشتی کنون. کدوم شاه؟ از بس من و شما بهش گفتیم شاه خیال کج برش داشته که شاه و نکبت و مصیبت و گرسنگی نصیب رعیت کرده. قدرتی خدا شما هیچ پروا ندارید، اما محض خاطر ناچیز ما به این مجلس شاه فرموده تشریف بیاری تا بلکم یه امتیازی بگیری. کدوم امتیازات پدر بیامرز؟ تا من جواب مرقومه شاه رو منویسم به احمد بگو با وسایلاتش بیاد. اینجا آقا به روی دیده. مهمونه آقا رفتن؟ فعلا نه. آقا احضارت کرده. به سر وضع خودت برس. الان نه. هر وقت صدات زدم. آقا فرمودم با وسایلت بیار. بفرمایید. این هم جواب من به شخص اول مملکت محروسه. بگو بیاد. احمد بیا برو خدمت آقا. سلام. علیکم سلام السلام. ارباب. بیا احمد آقا بیا. احمد آقا حضار تشریف آوردند پیغام دادند که من برم دربار بلکم امتیازاتی بگیرم از شاه. این هم نامه شاه. شما سواد خوندن داری؟ نه خیر ارباب خان. خب بالفرض که ما رفتیم از شاه چه امتیازی بگیریم که به کار شما بیاد؟ به کار ما ارباب خان؟ والا ارباب خان هرچی بادوم داشتیم آفت زده شده. ببینید زحمت یه سالار از ما میخره. خب حضرات
در بار برو شاه شناس. به نظر شما احمد شاه بادومجات آفت زده احمد آقا رو میخره به قیمت کار و زحمت لقمان و بخور مغل شاه؟ احمد آقا شما تا به حال اسم شاه رو شنیدی؟ نه والا بالله ارباب خان، ما همیشه زیر سایه خودتون بودیم آقا. همین حالا گفتین احمد شاه شنیدم. همه اسم خودته. منتهای مراتب شما بلدی به کار یا عمل بیاری ولی اون بچه بلد نیست. نفرمایید ارباب خان. ما کجا؟ شاه کجا؟ از اون احمد تا این احمد 1000 گز نمد. کت خدا. از این حسن تا اون حسن 100 گز رسن شنیده بودم ولی اینو نشنیده بودم. مرحبا مرحبا. کت خدا شما بادومجات آفت زده ایشون رو به قیمت ازشون بخر به حساب من. به چشم. خیر ببینی آقا. ارباب خان، هرچی به ما مرحمت میکنی خدا 1000 برابر و ثمرشو نصیب کنه. الهی یک در دنیا 100 در عقبا خیر ببینیم. الهی از هر یه دونه جویی که دارین خدا براتون درخت سکه سبز کنه ارباب خان. برو احمد جان. آمین یا رب العالمین. احمد آقا اینو یادت باشه، اکبر نده خدای اکبر میده، شاه نده خدای شاه میده. برو به سلامت. خیر ببین آقا. رخصت ارباب. فرصت. شاهی که از وضعیت رقت انگیز رعیتش خبر نداره چه امتیازی داره ازش بگیره؟ تا وقتی که نخای این عروسک خیمه شب بازی به دست عطا و دوله است در به همین پاشنه است. ما هم غیر این نمیگیم. ما فقط دلنگرونیم این میون شما و جناب بصیر اسباب دست عطا و دوله بشید خدایی نکرد. چه ربطی به من و برادرم داره؟ جناب حسام خان، پنداری شما خبر از وصلت عنقریب پسر عطا و دوله با صبیه برادرتون رو ندارید. کی گفته این حرفو؟ از کی شنیدید؟ علی حال تمام شهر خبر دارن که سرونه مراوده تجاری بصیر خان و عطا و دوله قرار مدار گذاشتن که قوم و خویشی هم بکنن. آها مشتلق مسئول خان اومدن. قربونت برم نور چشم، خوش اومدی. پای دلم ترکید بس که به این در چش دوختم. چشمون به جمالت روشن. خیلی خیلی خوش تشریف آوردی. منزل پدر خیلی قصه داره. امر مهمی پیش آمده. عزت همه اوزار زیاد، سایتون مستدام. سایتون مستدام. بفرمایید بفرمایید. حافظ. قدم رنجه فرمایید. بنده از بند آزاد کردی. بفرمایید. خدا نگهدار. آقا جان بی وقت آمدی پسر جان. قرار ما این نبود که شما بعد از اتمام تحصیلات تشریف بیارید؟ نه این وقت سال؟ منتظر توبیختون که بودم، ولی خب مثل همیشه است دیگه آقا جان. شما امر میکنید منم نافرمانی. ببخشید که ناخلفم. پدر گوپند کمتر ده که من نااهل فرزندم. تو خلفی پسر جان، خلفی. ایرادی نداره. فقط غافلگیرم کردی. کاش خطی، نامه‌ای، چیزی می نوشتی که خبردار بشم. حق کاملا به جانب شماست. آقا تصدقتون بگردم. میر آقا چی کاری؟ جون گرفتم. چطوری؟ چشمم به جمالتون روشن شد. حالا چرا بی بار و بنه؟ خدای نکرده دزد و دغل به شما زده که ما بیخبریم؟ نه خیر میر آقا، اسب و اساسی همون سپردم به قرابل دم دروازه. بی زحمت غروب نشد بیارش. به روی دیده شما امر کن. من کم بکن نیستم میر آقا، ولی شما لطفا زحمت شو بکش. به خودم راه داد، به اساسم نه.
غمتون نباشه. زبون این زبون نفهما رو من بلدم. بازم امری باشه. گفتم که منم بکن نیستم میر آقا. میر آقا سر راه به بناخانه هم یه سر بزن ببین چه خبره. به روی دیده. بازم امری باشه. همون روزایی که صحبت خواستگاری اصلان پسر عطاالدوله از من بود، همه خانوادم سرگرم مهیا کردن مراسم بودن. حضور سرزده منصور از فرنگ به خاطر نامه‌ای که خجسته با مهر عمه کشور و بدون اطلاع اون برای عموزاده فرستاده بود، درد سرای تازه‌ای برای همه به وجود آورد. نگفت چرا ناغافل برگشته؟ خیر. موش آتیش زدن. من و شما خوب میدونیم چرا برگشته. اون که خبر نداریم اینه که پسر عطاالدوله رفته خواستگاری دختر بصیرالملک و ما هم مثل کبک سرمونو کردیم تو برف که یعنی خبر نداریم. تقصیر از خودته. اگه شما دوتا برادر اینطور پشتم و خالی نمی کردین، الان خبر وصلت محبوبه و منصور بود، نه محبوبه و اصلان. باور کن من نمیدونم چجوری این خبر رو به این پسر بدم. اصلا چجوری مطلعش کنم. بچه که نیست نخواد چی جیبش کنی گولش بزنی. منم کارو خرابتر میکنه. بدون حرف پس و پیش بگو محبوبه تمام، دیگه بهش فکر نکن. مراودات تجاری عطاالدوله و بصیر اینقدر بالا گرفته که بصیر حتی اگه این وصلت به دلش هم نباشه نمیتونه پا پس بکشه. پس به مبارکی انشالله. چه مبارک بادی. تو که خودت مطلعی عطاالدوله سرنه چه طمعی پاپی این وصلته. ای وای من. اون وقت شما دوتا برادر به جای اینکه ساز یک دلی کوک کنی قاشق به دیگه لجبازی میزنی. آبروی خاندانو کردین سکه یه پول. خواهر جان ما با هم جنگ و جدلی نداریم. ای کاش جنگ و جدل داشتین ولی اینطور کینه همو به دل نمی گرفتین. تو هم اگه سهم الارث و ماترک بصیر رو میدادی اینجوری سر لج نمی افتاد. شما خود در جریان هستی. من نعل به نعل عین وصیت آقا جان خدا بیامرز عمل کردم. حرف ناحسابم نزدم. یعنی که چی؟ بیا سهم الارث پدریش رو از تو بخره میشه حرف حساب؟ همه ناحساب میگن الا تو؟ خوب آقا جان میراثخورش کم بود. اینقدری داشت و گذاشت برامون که نخواهیم بگیم یه خونه داریم پن بریسه میون 70 ورثه. نخیر. از زیر سایه دولت بیاد بیرون، تمام دهاتی رو که آقا جان گفته دو دستی تقدیمش میکنم. والله العظیم بیشتر هم بهش میدم. این نقل 1001 شب و دور باطل. نه تو کوتاه میای نه بصیر. ولی فقط یه چیز ازت میخوام حسام. منصور توی همین خاندان زوج اختیار کنه. و سلام. عجب. پسر عطاالدوله میره خواستگاری دختر بصیرالملک، اما منصور باید از توی همین خاندان زوج اختیار کنه. بله؟ محبوبه رفت به سلامت. خواهرش خجسته که هست. خجسته. اگر به شما بگم نه نمیشه دلخور میشین؟ فلفور حرف منو زمین نزن. بهش فکر کن. اجالتا یه مهمونی ترتیب بده به مناسبت برگشتن منصور. بصیر و خانواده‌ش هم دعوت بگیر که اگر نگرفتی نه من نه تو. بذار بعد این همه مدت همه دوره یه سفره دور هم جمع بشی. دیگه خود دانی حرف کشور. بسیار خوب. چشم خواهر جان.
رخصت میدین ارباب؟ بله. ارباب خان پدرم گفتن میراقا دم در منتظر شما. انگار برای عرض رسونی کار واجبی اومدن خدمتتون. این وقت شب؟ چه کار واجبی الان؟ آقا میراقا اومدن. سلام ارباب. سلام. دست و روم سیاه که بی وقت دقلباب کردم. پیش آمد بدی شده؟ برای اخوی اتفاقی افتاده؟ نه شکر خدا. از قضا خیلی پیش آمد کرده. خوش خبرم. خب منصور خان امروز برگشتن به سلامتی. به به. چشم برادرم روشن. حالا هم به یمن این فقره یه مهمانی صورت دادم. از حضرت عالی و اهل امارت دعوت گرفتن شب جمعه قبول زحمت بفرمایید. عجب. چی بهتر از دعوت برادر از برادر؟ چشم روشنی برگشتن برادرزاده از سفر. خدمت اخوی سلام گرم منو برسونید. علاوه کنید خواست خدا زحمت میدیم بهشون اگر زنده باشیم. زنده باشید ارباب خان. رخصت مرحمت میفرمایید. فرصت. خیر پیش. به سلامت. شما چیزی شده؟ خدای نخواسته به حسام الملک بدی رسیده؟ نه، از قضا چشمشونم روشن شده به برگشتن منصور از فرنگ. تدارک سور و ساد دیدن ما رو وعده گرفتن. از صبح که صدای جهد اومده غارغار کلاغا من خودم گفتم یه خبری تو راهه. انشالله که خیر باشه. البته صلاح کار خویش خسروان دانن، ولی به گمونم مصلحت نیست که به دعوتشون جواب بدیم. چه خوش موقع رسید عموزاده ما. پیغام میدم به عطاالدوله مراسم خواستگاری محبوبه پیش از موعد سور برادرم انجام بشه. وای آقا قربونتون برم، تو رو خدا نفرمایید، من همینجا از هوش و حال میرم. هنوز مادیان ما کره نزایده، دستور به زین کردن تاختنش ندین التماسا. همه کار ما هم تو رو زمین مونده. معلوم نیست امروز تو رو کی نگاه کردم که اینجور سرم میاد. صحیح میگن خانوما، نه رخت و لباسمون نه هیچ کار و بارمون مهیا نیست. خب زودتر دست بجنبونین. مشکلی نیست که آسان نشود. قبل از مهمونی منزل برادرم خواستگارا باید اومده باشن. همین. چرا زانوی غم بغل کردین؟ شاید منصور خان بابت کار دیگه برگشتن. خجسته، هر وقت از تو صلاح مصلحت خواستن چیزی بگو. حالا برو پی خواهرت ببین کجا رفتن. بعید میدونم غیر محبوب چیزی بتونه منصور از پای درس و مشقش بکشونه تهرون. سفرتون پربرکت نعمت افزون. رخصت عنایت میکنین مسیح خان؟ هوا آقا نصیر، هنوز که چیزی نخوردین. لطف شما امروزی نیست. عنایت دارید با اجازه. مرمت زیاد. خیر پیش.
این که به خواستگار دخترمون پیغام بفرستیم که زودتر از موعد بیاد خواستگاری دختر 1000 تا معنی میده. با خودشون چه فکری میکنن؟ خیال میکنن دخترمون رو دستمون مونده، میخوایم زودتر ردش کنیم. معنی دارتر از اون برگشتن منصوره. همین مهمونی هم پشتش قصد و غرضی هست. اجازه بدید به قاعده پیش بریم. اصلا دعوت برادرتون رو پس میخونیم. کدورت زیادتر میشه. وقتی این بی وقت شب میره آقا رو میفرسته در خونه، یعنی اینکه ازش میخواد احوال و زبان حال منو برملا کنه و راپورتمو بده. بله، از سیاست و کیاست اخوی شما بیخبر نیستم. ولی خب یه چیزی بگید که بگنجه. چون منصور خان از فرنگ برگشته، دختر ما باید هلهلکی خواستگاری بشه؟ خب اگه حرف خجسته رو پیش کشید چه تدبیر میکنید؟ حتم به یقین تا الان کشوربانو رضایت شما از وصلت خجسته و منصور رو به گوش حسام الملک رسونده، رضایت اونم گرفته. بعید نیست. اجالتا تدبیری به خاطرم نمیرسه. آقا قربونتون برم. اومدید ابرو درست کنید، زدید چششم کور کردید. فقط تو رو به خدا من از چشم خواهرم نازبانو نندازین که تا قیام قیامت سر قهر با من برمی داره. بله میدونم. تدبیر افتاده بود دست خجسته. خجسته یک دل نه 100 دل در گرو منصور داشت. عموزاده‌ای که فقط در فکر وصلت با من بود و خجسته که در طلب منصور روز و شب رو نمیشناخت. اما حضور ناگهانی منصور طوفان حوادث رو در بر داشت. به چشمای قشنگتر از صدف الماس خودت رحم کن، انقدر اشک نریز. بخت من سیاه آباج. والا بلا مردم یه نصف خواستگار دارن، گوش فلک رو پر کردن. تو این هم خواستگار تاق و جفت داری، چون باید نسدی به گریه و زاری میگه بختم سیاهه. خرم حرام شد. من چه بدونم؟ از تو شانشون عذرم خواستم فرستادنم پی نخود سیاه. محبوب چشه؟ اونی که سر خواستگاری و عروسی قوقولی قوقو کنه و خروسی به هیچ جا نمیرسه. ما زن جماعت همینیم، جون از تنمون بگیرن آه و دمی، اهل اشک و ناله و غمی. باورتون بشه یا نه، من برای مجلس خواستگاری و عروسی خودم حتی اگه قد یه سر سوزن باکی داشته باشم. خوبه یکم حیا کن. لابد تو همون دختر رستمی. حولی که من داشتم سر خواستگاری آقا نصیر هیچکی نداشت. نمیخواستم از خونه آقا جونم جون بخورم، ولی الان خیلی خاطرشو میخوام. محبت میاره. زن چند با چیز و با آبروی، نگیرد دلش خرمی جز به شوی. آخه تو چه خبر داری از دل و شومه من باشی؟ نشستی به شعر و غزل خونی. نکنه دلت پیش منصور گیره که اینجوری اشک میریزی؟ ها؟ پیش منصور گیره؟ آخه این عاشقا اشک میریزی. نه دلم پیش منصور نیست. نه دلم پیش منصور، نه پیش عطاالدوله. آی خاکی دولم، عطاالدوله میخوای همه خزه خانه هبو دارم، هبو دل بیقرارم، هبو وقتی هبو نداشتم. آباجی حالشم با این بلاها که شما سر آدم میارین، آدم پدر پسر رو قاطی میکنه. تو هم وایسا من یه حرف اشتباه بزنم داری دنبک برداری. حالا از خنده و شوخی که بگذریم، آدم ندیده نشناخته حرف نمیزنه. اصلا ها کامل مردیه برا خودش، خاطر جمع باشه. آقا جون دونسته چه لقمه برات برداره.
نکنه چون پیشتر زن داشته و بچه داره به دلت نیست؟ نه نمیدونم والا. تو هم چه چیزایی میپرسی آبا جون استاد؟ آخه غیر این که گفتم چه عیب و ایرادی داره که تو خبر داری و ما بیخبریم؟ هرچی پسند شماست نپسند من. بعد نمیگه آباجی نوزد. شاید دیدیش همونی شد که به دلت خوش نشست. مرحبا خجسته، دست مریزاد. قرار مدارش با من. جور میکنم قبل خواستگاری ببینیش. الانه میسپارم به آقا نصیر که بگه بونه‌ای دومادو بیاره خونه ما. چرا میگی دوماد؟ مگه از من بله گرفتین؟ خر نخریده رو آخرشو میبندین؟ وای چقدر سفت و سخت میگیری. بابا هر جوونی که بره خواستگاری بهش میگن دوماد. لابد شما بزرگتری بیشتر سرت میشه. ولی آباجی ولی نداره. من الان میرم و برمیگردم بهت خبر میدم. کی فکرشو میکرد اومدن منصور خانم فرنگ این همه درد سر بشه؟ کاشی بلایی سرش میومد. کاش به اینجا نمیرسید. دلم مثل سیر و سرکه میجوشه. میدونم منصور دست بر نمیداره، میدونم. چه بول بلایی بود به جون ما انداختی؟ بگو خب این قز خواستگاری عجور پجور این دنیا اومدن طفل 6 ماه هست. بگو خب خدا نکنه یه چیزی هم خراب بشه. تا قیومت سرزنش میکنه. تا بوق سور اسرافیل ولد نمیکنن. طاووس، آقا فیروز که برگشت بهش بگو با حاج علی این نشیمنا رو جابجا کنه. میخوام جان نمیخواد. شما بگین کجا بذاریم منو داده با هم میذاریم اونجا مبدار. حرفا میزنی دختر. من نمیدونم چشمم به این جهل رو بلند کنیم سنگینه. من کمرم اینقدر یکی خودش خورد آفریده بگه من اون لنگ خودشم. یکی دادی خورده خورد آفرید شدی. تو اینقدر میکنی نمیذاری به بقیه برسه. نه هر باشی آب حوض آموز برو به حاج علی بگو یا آبوزی بردار بیار آبوز خالی کن. گرمتاب شد. دیشب به نصحت قول داده بودن. امروز داشتم گل می‌چیدم. اختیار دل از دست صاحبش خارج شد. تو اون گیر و دار و بیروویری خواستگاری تعجیلی بند خونه و عمارت نمیشد. محبوب چه خبره؟ کجا زین کردین وقت روز؟ خانم جان میرم سقا خونه شم روشن کنم توندی برمیگردم. شم به چه حاجت؟ دلم قرار نداره گفتم شم روشن کنم. با دایه برو زودی برگرد. دایه فس میکنه. الان بهش بگم میخواد جامه به آب بندازه و سر کتاب باز کنه ببینه راه میده برم بیرون یا نه. حالا سرش هم که شلوغه. ربع ساعت بیشتر طول نکشه. زودی میری زودترک برمیگردی. بروی چشم. نمیدونم مادرم حرف منو باور کرد یا رعایت حالمو میکرد. اهل خونه دل مشغولتر و گرفتارتر از این بودن که توجهی به من داشته باشن. کسی که این وسط دیده نمیشد من بودم. به سقا خونه که رسیدم پاهام شل شد.
دلم میخواست به یه بهونه‌ای برگردم خونه. با خودم فکر میکردم همه دارم منو نگاه میکنن. هرچی یواشتر میرفتم قلبم تندتر میزد. انگار هوا برای تنفس نبود، یا بود و از گلوی من پایین نمیرفت. فکر میکردم همه بوی اون گل متوجه شدن. همه دارن منو نگاه میکنن، همه مراقب منن. صدای خشخش رنده همه جا رو پر کرده بود. سلام. خیلی بچه بودم. با خودم فکر میکردم حالا آقا جانم از دم اون دکون نجاری رد میشه و شاخ گل محبوب شب رو میبینه. فکر میکردم که تو دنیا فقط عمارت ماست که محبوب شب داره. غافل از اینکه اصلا آقا جانم نگاهی هم به اون نجاری زپرتی نمیکنه. چی کار داشتم میکردم؟ من دختر بصیرالملک که قرار بود تا چند روز دیگه عروس عطا و دوله بشم، یه شاخ گل محبوبه شب از گلخونه خونمون چیدم و آوردم پرت کردم تو این دکون نجاری. خدایا این چه عذابی بود. تا دیروز دنبال یه راه نجات از دست پسر عطا و دوله بودم، حالا منصورم علاوه شد. خودت کمک کن از این عذاب فارغ بشم. فردا روز خونه نزهت برو بیا. نصیر خان یه عده از دوستاشو دعوت کرده بود. مهمونی مردونه بود. نزهت سنگ تموم گذاشته بود. میخواست جلال و جبروت داماد فعلی رو به رخ داماد آینده بکشه. منم شمشیر رو از رو بسته بودم. فقط از خدا میخواستم که یه ایرادی از این پسر عطا و دوله بگیرم. با خودم میگفتم که الهی کچل باشه. بعد با خودم فکر میکردم خب این پسر شازده خانوم و عطا و دوله است دیگه، پس حتما بی‌هنر و بی‌سواده. میگفتم الهی از 10 تا حرفی که میزنه 9 تاش چرت و پرت باشه. اگه هر کدوم از اینا رو برای آقا جانم میگفتم قبول میکرد، مخصوصا که بیوه مرد بود. این نزهت یه عکس دیگه‌ش. کچل کچل کلاچه روغن کله پاچه. خاله تونتر گل بده. باشه خاله، کچل مگو چه کار است، با توپ و نقاره است، سرمو نبین میخاره، ببین چه بختی داره، با این اوهون تلوپم سوهون و گز تو لپم، یه لپ بده. خوبه خاله؟ وا چرا اینجا نشستی؟ خب بالا میشستی. همینجا خوبه آباجی. تصدقت بره خاله، نگاه چقدر شبیه نصیر خان شد آباجی. فا این ماه میمونه دخترم، همه میگن به من رفته، تو میگی به نصیر خان؟ نمردیم و به لطف آباجیمون دلالم شدیم. دلاله دیگه کیه؟ دلاله نمیدونی چیه؟ نه. حاجر خانم میاد دخترای دم بخت رو میفرسته خونه شوهر. یه کار میکنه که داماد قبل عقد دختره رو ببینه تو خونه خودش؟ آره دیگه، دعوت میگیره. بعد پسر میاد از پشت پنجره پرده پشت بوم همسایه جای دید آره خانم جان، مثل داماد من که رفت بالای پشت بون
دید بزنه افتاد کف حیات رنگش در رفت. خب گوشای تیزی هم داره ننه. ای خدا. یه غلط. پس کاش اصلا خانو بفرستیم بالا پشت بوم بیفته دل سیر بهش بخندیم باباجی. خوبه همین مونده چوب بیفته تو قوم شوهرم نزهت خانوم شده دلاله آباجیش. این شربت چی شد؟ از سایه خدمت میرسم خانم. وای دلم ضعف رفت انقدر حرف زدم. بلند شو سودا بجو. بریم تو آشپزخونه یه ذره رشته پلو دارم گرم کنیم با هم بخور. عمه حالا پسر انقدر که هم گفتن خوب بود؟ فکر نمی کنم تو دنیا هیچ دختری بود که مثل اون روز من آرزو داشته باشه که خواستگارش عوضی و ناجور از آب در. شما هم فرنگی ماب شدین دست میدین اصلا خان. این رسم بوسیدن و بغل کردن هیچ وقت خوش نداشتم نصیر خان. بله خب برخی از رسوم فرنگی ها بدکی هم نیست. البته بهتره بگیم خیلی از رسوم این فرنگی ها بد نیست. خیلی. چالا احوال از شما؟ خونی خود دوسته؟ آره خاله میخواد منو با خودش به دوسته ببره ولی من که باش نمیرم. چه کنم؟ بشین سر دفتر و دیوان شعر بر بیا. باور کنین نشستم می نوشتم شعرم در می بردم اگر پول مایه‌ای توش بود. شما که دوستدار جناب بسیر ای چه مرگته تو؟ خب نمیخوای بری تو حیاط اینجوری که تو داری میلرزه زبونم لال میخوری زمین ولو میشه آبرومون میره. بابا جون نترسون. بفرمایید. خیلی مشرف کردین. خب نقل کنین از اینجا که نمیشه. بیا بریم اتاق ننه. زرقوبه. دست به جنبون دختر. اما هیچ جا خونه آدم نمیشه. اینو خیلی خوش اومدی ننه قابل دونستی. ننه کاری نداریم میخوام یه دقیقه از اینجا نگاه کن. بیا از اینجا تماشا کن. من خودم. نه تو بیا برو پیش سبز یک آلبولی خوشی برات کنار گذاشته که بیا ببین. آه از نهادم بر اومد. خواستگارم همه چی تموم. محبوب چه خوش اداست. هزار الله اکبر چه هیبتی هم داره. خوشحال کسی که میخواد زنش بشه. خدا برای مادرش نگهش داره. ولی محبوب از پشت سرم معلومه چقدر عیانزاد و آداب دونه. پس فرنگستون باعث نشد حیف منیژه رو فرستادم پیش سبزه. اگه نه الان سبزه رو میفرستادم تو حیاط اسپند ببره دور سرش بچرخون ازش انعام بگیره دست به چیپ بودنش رو امتحان کنم. البته اگه اصلا خان دست به چیپ نباشه کی میخواد دست به چیپ باشه؟ اینقدر ذوق زده شدم به قدمتون که قصور کردم تو مهمون نوازی. بفرمایید بالا اینجا راحت تره. بفرمایید خواهش میکنم. سبز خانوم چایی. بفرمایید خواهش. روم سیاه چیزی نیست. روم سیاه اصلا. از خودم میپرسیدم چرا من بعد آرزو داشته باشم یکی بیفته زمین. کسی که میتونست منو خوشبخت کنه. یعنی اونم عاشق بود یا به زور کشونده بودنش اینجا؟ اینقدر کار بلده اگر میافتاد خودش رفا رو جوش میکرد باز. یواش صداشو بیار پایین. تو چی کار به من داری؟ اصلا تماشاش کن خودت. دستاش که شبیه دستای رحیم نبود. دستاش دستای یه آدم نازپرورده و از خود راضی بود. یه آدمی که انگار همیشه میخواد بگه منو نگاه کنین، منو ببینین. یه آدمی که همیشه میخواد برنده باشه. دستای یه آدمی که میخواد بگه صاحب منو ببینین، آقا جان منو ببینین، مادر و خواهر منو ببینین، کالسکه و دایه و خدم و حشم منو ببینین. وای منو دید. ای میگم یواش دیگه. باد میاد؟ خیر چطور مگه سردتونه؟ هیچی. در تکون خورد. خیر حکمن گربه است. سبز خانم. بله آقا. چند نوبه به شما گفتم چفت در رو محکم کنین گربه نره تو؟
گربه بازیگوشی هم هست. آقا من برم این گربه رو بندازم بیرون. بفرمایید. فقط اگه بچه گربه بود آزارش نده. چشم آقا. خوب بلده خودشو تو دل جا. محبوب میگه این کفتر جلدی ها، از اینا نیست که رو با منتظرت بمون دست کنی پریده. واه یه جور میگه انگار یه چشم کوره یه پام علیله. اینقدر مجیزه این پسره رو نگو. منم کفتر البوم نیستم که، همچه هاشه دهن سوزی هم نیست، خیلی هم بد چشمه، اونقدر پر رو از تو حیاتم خوش‌ادایی میکنه. دیگه چی میخوای؟ آقا عاقل خوشمزه خوشگل، والا مرگ میخوای برو اونجا که نادرشاه رفت. اگه دنبال شاه هندستونی صد تا مثل اصلان خانم ردیف کنن باز بی سر و همسر میمونی. بابا تو ایب و ایرادی میبینی؟ کار دنبال بهونه میگردی. آدم حس میکنه ریخت و قیافش رو میبینه. به خدا خود دانی. برم یه سلام میکنم بهشون. اگه هر دختری به جای من بود، یا من همون محبوبه یه ماه پیش بودم، یه کمی عقل تو کلم بود، بی برو برگرد بله رو میگفتم و دعا میکردم، خدا میکردم که پشیمون نشی. ولی چه کنم که یه ماه دیر اومده بود. داشتم از دست میرفتم و میافتادم تو رودخونه‌ای که دیگه نمیتونستم خودم رو نجات بدم. سیلاب اون نگاه، اون لبخند، اون عطر چوب منو با خودش بی اختیار میبرد. میفهمیدم که دارم سقوط میکنم. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، که از واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. دور از رخ تو دم به دم از گوشه چشمم، سیلاب سرش کامد و توفان بلا رفت. از پای فتادیم چو آمد غم هجران، در درد بمردیم چو از دست دوا رفت. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، که از واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید که از راه خطا رفت؟ تا رفت مرا از نظران چشم جهان بین، که از واقف ما نیست که از دیده چه ها رفت. برشم نرفت از گذر آتش دل دوش، آن دود که از سوز جگر بر سر ما رفت. دل گفت وصالش به دعا باز توان یافت، عمریست که عمرم همه در کار دعا رفت. آنطور که پری چهره که دوش از بر ما رفت، آیا چه خطا دید
که از راه خطا رفت. دارم مرا از نظران چشم جهان بین که از واقف ما نیست، که از دید چه ها رفت.